می نشیند، نه چون کسی در خواب که چون لحظه ای میان دو احتمال ناتمام، بی نام بیگاه، نه از ازل نه تا ابد. چهره‌اش طرحی نیمه فراموش، نقشی که بر پرده شک از یاد الست فرو می چکد، همچون نامی که در دهان جهان جا مانده است. در جایی دور از جایگاه نگاه، بر قله‌ای بی پیکر، تابش سردی است که نه چشم است نه رویا، بلکه بازتابی است از خاستن بی جهت در بی مکانی زمان. و در آنجا که دو راه نفس به هم میرسند و مکث دل با سکوت تپنده در میآمیزد، نقش بسته است پروانه‌ای در تردید پرواز، نیمی در نور نیمی در نهان. پشت سرش سیاهی نیست، سایه ابد است که بر آستان هنوز آرام گرفته، سکوتی که از زمان پیشی گرفته است. اعداد آری و رمز بی صدا، یک تنهایی مطلق پیش از آغاز کثرت، تن نخستین الست، سه درگاه چرخش، تماشاگر تبدیل، وهم تثلیث پیش از آن که حقیقت به انکار بیفتد. و زمان نه خط نه چرخ که بخار عوریست بر آینه وهم، چکه چکه در گودی سکوت فرو می رود. سکوت نه پایان نه پرده که نفس نامکشوف هستیست و در دل آن او بی چهره و بی نام از خواب الست ادعای بودن دارد.